عزیزان، یه تفکری وجود داره که گمان میبره بیداری کندالینی مصادف است با تبدیل شدن انسان به یک فرد روحانی و یک فرد عاطفی و یک فرد صرفاً روحی. این اشتباهه. درسته در بعضی از کشورهای شرقی متاسفانه گروه‌ها و اساتید شاگردان رو به این سمت هدایت میکنن، ولی در بیداری کندالینی علمی نگرش به این صورت نیست. نگرش چیز دیگه ایه. ببینید، بیداری کندالینی شما رو از لحاظ سخت افزاری ارتقا میده. من ویدیوهای متعددی تهیه کردم و در اونا شرح دادم که موقعی که کندالینی شما بیدار میشه چه اتفاقی برای شما میفته. ببینید، سیستم اعصاب مرکزی و اعصاب محیطی شما ارتقا پیدا میکنه. عصبهای شما و نورونهای شما یه روکشی پیدا میکنن به نام ملاین. این باعث میشه سرعت و قدرت انتقال دیتا در عصبهای شما بسیار افزایش پیدا کنه. ولی این به این معنا نیست که شما به یک فرد روحانی تبدیل میشید. ببینید عزیزان، کیهان، طبیعت، کائنات قوانین خاص خودشو داره. این قوانین به هیچ عنوان شکسته نمیشن. حتی آفریدگار این جهانم این قوانین رو نمیشکنه. حتی اگر برای پیامبران هم معجزه‌ای صورت گرفته باشه، این معجزات زیربنای علمی داشتن، یعنی با استفاده از قوانین حاکم بر طبیعت و کائنات این معجزات صورت گرفتن. یعنی خود خداوند هم قوانین خودشو نمیشکنه. دنیا هم قوانین خاص خودشو داره. وجود ما هم قوانینی داره که باید اونها رو بشناسیم و رعایت کنیم. ما الان در چاکرای قلب داریم کار میکنیم، یعنی در چاکرای قلب حضور داریم. تمرکز و مدیتیشن بر چاکرای قلب به این معنا نیست که شما باید به یک فرد عاطفی تبدیل بشید. به این معنا نیست که باید طوری عشق بورزید به طبیعت که برید گیاهخوار بشید. ببینید، من هیچ پیشنهادی نمی کنم. من فقط مسیر رو به شما نشون میدم چجوری چاکرای قلبتون رو بیدار کنید و به تعادل برسونید. ولی انتخابش مسلماً تحت تاثیر عوامل مختلفی قرار داره. ولی برای اینکه گیج نشید، گیر فلسفه نیفتید، من یه پیشنهادی بهتون دارم. همواره اگر بر سر دوراهی گیر کردید، مخصوصاً موقعی که دارید روی چاکرای قلب و چاکرای تاج کار میکنید، اگر میخواید به وجود مادی و مالی خودتون آسیب نرسه، طبیعت رو سرمشق خود بگیرید. ببینید، توی طبیعت هیچ شری وجود نداره، هیچ پلیدی وجود نداره، همش قوانینه. موجودات مختلف توی زنجیره غذایی مختلفی قرار دارن. یک موجود تو رأس زنجیره است، یک موجود در قعر زنجیره. و این به این معناست که موجودات قرار نیست به همدیگه عشق بورزن، قوانین زنجیره غذایی رو فراموش کنن. برای ما انسان‌ها هم این قوانین حاکمه. منم نمیتونم به عنوان کسی که دارم یک سری آموزش ها میدم بیام به شما بگم شما گوشخواری نکنید، بیایید به تمام موجودات طبیعت عشق بورزید. این اشتباس. اگر همون شکارچی ها نباشن، موجودات ضعیف در گله باعث ضعف گله میشن، باعث پخش بیماری و ضعف در کل گله میشن و میتونن به راحتی یک گونه رو از روی زمین حذف کنن. خود این زنجیره طبیعت، خود این زنجیره غذایی داره کمک میکنه به تکامل تمام موجودات. کسایی که ادعا میکنن به خاطر عشق به موجودات گیاهخوارن، توی فلسفه گیر کردن. وگرنه پاکترین موجودات در روی کره زمین خود گیاهان هستن. گیاهان جان دارن زندگی میکنن. چرا باید اونا رو خورد؟
چطور میشه به یک حیوان عشق ورزید ولی به یک گیاه عشق نورزید؟ این تفکرات فلسفی اشتباهه. در بد و امر باید ما ابتدا طبیعت رو بشناسیم، هم طبیعت خودمون رو و هم طبیعتی که داریم باش زندگی میکنیم، قوانین اون رو درک کنیم و بر مبنای اون قوانین زندگی کنیم. شما کندالینیتون بیدار شه، بسته به این که چجوری تفکر کنید به همون راه هدایت میشید. بیداری کندالینی شما رو از لحاظ سخت افزاری ارتقا میده، ولی از لحاظ نرم افزاری بسته به اینه که در چه مسیری قرار بگیرید. اگر گروهی باشه که شما رو هدایت کنه به سمت خامخواری، به سمت عشق ورزی، میبینی از زندگی مادی فاصله میگیرید، زندگی مادیتون رو فدای دیگران میکنید، بعد نهایتاً در فقر و تنگدستی مشغول عشق ورزی میشید. آیا واقعاً هدف از خلقت انسان اینه؟ هر کدوم از ما حلقه یک زنجیره هستیم که صدها هزار حلقه قبل از ما وجود داشته و حلقه‌های بسیار زیادی هم بعد از ما قرار خواهد داشت. تنها هدف ما اینه که مایی که اتصال دهنده قبل و بعد هستیم این زنجیره رو به هم متصل کنیم و یک پله ارتقا بدیم، یک پله این زنجیره رو به تکامل نزدیکتر کنیم. تکامل همون چیزیه که داره اتفاق میفته. ما انسان ها بدون این که بخوایم تکامل پیدا کنیم از موجودات بسیار ابتدایی به انسان های امروزه تبدیل شدیم، فقط به خاطر اینکه در تعامل با طبیعت، در تعامل با دیگران هوشیارانه عمل کردیم. کندالینی شما بیدار میشه باید هوشیارانه عمل کنید. چاکرای قلب یک ارگان عمل داره به نام دست. اینو توی ویدئوی قبلی گفتم. دست ارگان عمل چاکرای قلبه، هم دهنده است هم گیرنده. کیفیت حس یا تانمانترای قلب لمس فیزیکیه. ارگان درکش پوسته. یعنی ما به وسیله چاکرای قلب میتونیم لمس‌های روحی رو حس کنیم و همین که لمس‌های روحی رو انتقال بدیم. لمس روحی به این معنا نیست که ما از موجودات عجیب غریبی لمس دریافت کنیم، نه، میتونیم از انسان‌های دیگه هم لمس روحی دریافت کنیم، ولی موقعی که چاکرای قلبمون بیدار بشه این لمس‌ها رو میفهمیم، متوجه معانیش میشیم، مفاهیم همراه با این لمس‌ها رو درک میکنیم، جذب میکنیم و همینطور موقعی که چاکرای قلبمون فعال و بیدار بشه میتونیم عواطف و احساسامون رو با لمس انتقال بدیم به نحو بسیار بهتر و بیشتری. پس کیفیت حس، ارگان درک و ارگان عمل به این معناست. ارگان عمل چاکرای قلب دسته، یعنی هم دهنده است هم گیرنده. از یک دست میدیم، از دست دیگر میگیریم. درست شبیه نادی ها. ما 2 نادی داریم، یکی آیدا یکی پینگالا. آیدا گیرنده است، پینگالا دهنده. این طبیعت وجود ماست، دهندگی و گیرندگی. بیداری چاکرای قلب یعنی اینکه افرادی رو که در چاکراهای پایین تر هستند درک کنید. موقعی که چاکرای قلب شما بیدار و فعال میشه حاکم بر چاکراهای پایین تر شما میشه. یعنی موقعی که چاکرای ریشتون داره فعالیت میکنه و داره به امور مالی گرایش پیدا میکنه، اگر شما در چاکرای قلب باشید چاکرای قلب کنترل میکنه به حدی که امور مالی شما به احساسات و عواطف لطمه‌ای وارد نکنه. و همینطور به این معناست که شما موقعی که چاکرای قلبتون فعاله میتونید انسانهای دیگه رو بفهمید، انسانهایی که تحت تاثیر چاکراهای پایین‌تر دارن زندگی میکنن. به خاطر همین به اونها به چشم نفرت نگاه نخواهید کرد، از اونها خشمگین نخواهید بود. چرا؟ که اونها تحت تاثیر یک سری عملیات فیزیولوژی که داخل بدنشون، ترشح غدد بدنشون و کارکرد عصب‌های بدنشون دارن یک کارهایی انجام میدن. معنای فعال شدن چاکرای قلب یعنی اینکه شما خشم و نفرت رو از قلبتون بیرون کنید. همین معنای بیداری چاکرای قلب، یعنی اینکه بتونید بدیها و شرارت‌های دیگران رو ببخشید.
نسبت به اونها نفرت نداشته باشید، خشمگین نباشید. به خاطر همین همواره در صلح و صفای باطنی زندگی خواهید کرد. قوانین حاکم بر قلب حکم میکنه که شما این قوانین رو بشناسید و هوشیارانه عمل کنید. ولی مهمترین مسئله در این وسط وجود مقدس خود شماست. در کائنات، در طبیعت، هیچ وجودی مقدستر از خود شما وجود نداره. اگر شما نباشید هیچ چیزی وجود نداره که بخواید بهش عشق بورزید، بخواید باش تعامل داشته باشید. مقدسترین وجود در عالم وجود شخص خود شماست که باید بهش عشق بورزید. باید نسبت به تکاملش در همه وجوه اقدام کنید، چه وجوه فیزیکی، مالی، ذاتی، احساسی، عاطفی و وجودهای بالاتر از اون. تنها وجود مقدس پس وجود خود شماست. اگر غیر از این بخواید رفتار کنید، تبدیل میشیم به همون مردمی که در کشورهای شرقی در فقر و فراکت دارن زندگی میکنن. سپاسگزارم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر، آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.